هر کی منو میبینه اصلا متوجه بشه که من گیم، بدونه. نوک چاقوشی گذاشته بود اینجا، یعنی خواهرم دستشو کشید، یعنی بالا مثلا تا این پایین مثلا یه مقدار کمتر شد، یه خواهرم مثلا زورکی چاقو رو از دستش گرفت. میگم مثلا من تو رو میکشم، بعد اینجوری مثلا چرا اینجوری تو؟ کار کردم برای ساکشن خون و جراحی رودن. اونجا هم جایی که تیر خارج شده. دوست دارم که با یک پسر هم نشین بشم یا راحت‌تر هم خواب بشم. اینجا دیگه نمیتونی باشی، تو دیگه به اندازه کافی آبرو شرف ما رو بردی. بازجوهات انقدر زیاده که کل افراد جامعه مسئول میشن.